باور بکنید این درخت بهتره. این یکی از فواید درخته. دومین فایدهش اینه که فضای سبزه، چشم نوازه و دل نوازه. ابن القیم در طب نبوی میگه که نگاه کردن به 4 چیز سبب روشنی چشم انسان میشه. یکی نگاه کردن به خانه خدا، کعبه معظمه، چشمت داره بیرون میاد، بزرگ میشه. چشم داخل نمیره اینطوری تنگ بشه. میخوای این چشمت از کاسه در بیاد چه؟ کعبه رو ببینید. دوم نگاه به خط مصحف، کلام رب العالمین چشم تاریک نمی کنه، چشم و دل رو روشن میکنه. سوم نگاه به مناظر زیبای طبیعت. مگه الله لطیف نیست؟ کسی که ظرافتکاری بلده. چرا اینا جلو من گذاشتید؟ خداوند رنگ طبیعت و سبز و آبی انتخاب کرده. بالا آبیه، آب آبیه، معظم طبیعت سبزیه. یکیش همون تبدیل هواست. دوم فضای سبزی که چشم رو روشن میکنه. شما وقتی به یک زباله‌دونی نگاه میکنید کم کم چشمت تنگ میشه، اینطوری اونقدر تنگ میشه نمیخوای با قرص چشمت اونو ببینید. زباله‌دونی یعنی کسی که اینطوری نگاه میکنه، مگه چمن سبزیه؟ مگه گل جلوش که چشمو باز بکنه؟ و سرمه کردن چرک چشمو پاک میکنه. البته یکی از فواید اشک در چشم هم همینه، پاک کردن چشمه. و یکی از فوایدش صیقل دادن دله. بعضی قطره ها نه تنها کارش چشم پاک کردنه، بلکه دل پاک کردن از گناهه. صیقل میده. اشک از چشم میشه که اما اینجا چه؟ صیقل داده میشه. سومین فایده درخت سایه. چهارمین فایده درخت ثمر. مگه روزمون با رطب افطار نمی کنیم؟ بسم الله اللهم لك صمت و علی رزقك افطرت. پنجمین فایده فضای سبز بوی مطلوب، انواع گلها. سبحان الخالق. بیرید با وقتی تو جنگل طبیعت خدا رو ببینید، بگی سبحان الخالق، ما اعظمک یا لطیف. الله لطیفه. جلوه های هنری در قرآن کتاب نوشتن. الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم اکثر عملا. همه حفاظ میگن شیخ اشتباه خوند آیه. لیبلوکم ایکم اکثر عملا. چون که شیخ سکوت کردی یعنی شیخ اشتباه نمی کنه. لیبلوکم اکثر عملا چیه؟ احسن عملا. در اسلام اکثر العمل مطرح نیست، احسن العمل مطرحه. اگر شب تا صبح نماز بخونید، نماز طبق سنت نباشه، ذکر بکنید طبق سنت نباشه، عبادت بکنید طبق راه و روش پیامبر نباشه، درش اتباع نباشه، برباد میره. حالا احسن العمل چیه؟ این که 2 تا حسن داشته باشه. یکی حسن اخلاص، حسن نیت، و یکی حسن پیروی و متابعت. اگر کسی پشت به قبله نماز بخونه ولی دلش مخلص باشه، خدا ازش قبول نمیکنه. نیتش خالص باشه. چرا قبول نمیکنه؟ به خاطر که باید رو به قبله هم بیسته. قبله شرطه. کسی رو به قبله باشه اما ریاکار باشه، خالص نباشه، بازم قبول نمیشه.
این حسن متابعت داره، اما حسن چه؟ نیت نداره. خداوند تبارک و تعالی در قرآن امت محمد صلی الله علیه وسلم را با 4 وصف توصیف کرده، با 3 وصف. این اوصاف خودتونه، کلام رب العالمینه، پیامبر تلاوت کرده صلی الله علیه وسلم. اوصاف امت من 3 است. یکی این که امت من امت خیره، رب العالمین میگه امت محمد صلی الله علیه وسلم امت خیره. 2 این که امت وسط اعتدال میان روی است. و 3 این که امت واحد یک پارچه است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. کنتم خیر امت اخرجت للناس. این دلیل اولیه. شما بهترین امت هستید که برای مردم خارج شدید. خداوند انتظار خیر از بندگانش داره. از امت محمد انتظار شر نیست. فکر میکنم در ختم بخاری، نمیدونم چند سال پیش این مثال زدم. من الان لباسمو تو کشیدم، شلوارمو تو کشیدم، مسواک زدم، بخوشی استفاده کردم، ریشمو شونه کردم، سرمو شونه کردم. اگر دلم پر چرک باشه، کینه باشه، دشمنی باشه، عقده باشه، تکبر و خودخواهی باشه، حسادت باشه، تحقیر مسلمان باشه، کینه توزی باشه، حب معصیت، حب جاه، نیت‌های پلشت و پلید، معذرت میخوام گل به روی شما. اگر شما یه دانه پیاز گندیده، یه دانه سیب زمینی بدبویی که فاسد شده، له شده، تو صندوق سیب زمینی تو سوپر میوه، یه دونه پیاز فاسد شده، یه دونه سیب زمینی فاسد شده، بذاری تو جیب پیراهنت. یه سیب زمینی فاسد شده هم تو جیب شلوارت، یه پیاز فاسد شده هم تو چه، یه گوجه له شده هم تو جیب. چقدر تحمل میکنید؟ فقط مثال پیاز و سیب زمینی. چقدر تحمل میکنید؟ آب کثیفش و آلودهش از این زیر کیسه پیراهنت داره شرش رو میریزه رو لباسه. باور بکن کم کم داره بینید میگیری، از خودت نفرت پیدا میکنید. تحمل بوی عفن و نتنه و بعد یک سیب زمینی و یک پیاز برای 10 دقیقه نداریم تو جیب پیراهنمون و شلوارمون. ولی تعجب ما اینجاست، یعنی حسادت به اندازه یک پیاز فاسد شده نیست که تو سینه من و توست، نه تو جیب پیراهنمه. تکبر و غرور و خودخواهی و عقده و کینه نسبت به برادر و خواهر مسلمان که تا مرز خون ریختنش هم میره. به اندازه یک سیب زمینه گندیده بدبو نیست که تو در بینید بگیرید و بگی آخ عجب بویی از تو سینم داره میاد. من در مدینه که بودم با فرزندان مجاهدین افغان در تماس بودم، در پاکستان هم که بودم در دانشگاه اسلامی اخبار جهاد برای من می آوردن. کتابی عبدالله عزام رحمت الله علیه، این شهید بزرگ که در زندگیش رو رها کرد، با خانواده رفت به افغانستان هجرت کرد، درباره مجاهدین و قافله مجاهدین و شهدا میگه بعضی موقع قافله با فرماندهشون فدا میکردن، میرفتن برای قتال روس، جنگیدن با روس ها، کمونیست ها. 250,000 کماندو فرستاده بودن تو افغانستان مظلوم.
میگو اون قافله گم میشد، 1 ماه ما خبردار نمیشدیم ازش که چی شده. برنگشتن، دنبالشون میگشتیم. بعضی به اسارت گرفته شدن، بعضی کجا رفتن. میگو بعد از 1 ماه قافله دیگه میفرستادیم. وقتی میرفتن برای جهاد، از مسیر شاید 200 متر یک بوی گلاب، بوی لطیف خوش، بوی گل محمدی، بوی گلاب با نسیم خنکی به مشام قافله بعدی میخورد. دنبال بو میرفتن که جسد شهید، جسد اون مجاهد اونجا بوی مشک ازش داره تولید میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه بهترین و دوست داشتنی ترین قطره‌ای که نزد خداوند از اون بالاتر نیست، قطره خون شهیدی است که به خاطر رضای خدا سینه سپر کرده و شربت شهادت را نوشیده. میگه اللون لون الدم و الریح ریح المسک. میگه رنگ اون خون رنگ خونه، اما بوی اون خون، الله میگه که، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که بوی اون خون بوی مشکه. من جا داره اینجا درباره یک پدر و مادر نمونه یاد بکنم. در محله ما خودمون در سورو 11 سال پیش 2 جوان با هم درگیر شدن، در شب به هم دیگه چاقو فرو کردن، تو کوچه افتاد، تو قلبش نزد، تو پاش زده بود. نمیخواست اونو بکشه، اما دست تقدیر اینطوری بود که تو پاش بزنه، بعد تو تاریکی بیفته. اونا فکر کردن که رفته خانه، کسی بهش نرسیده، خون از بدنش رفته، چه؟ به رحمت خدا رفته. اون طرفی که چاقو رو میزنه تو پاش دستگیر کردن، 10 سال زندان بود تو بندر عباس. علما و بزرگان قوم جمع شدیم، نه یک بار تو این 10 سال، هر چند مدت میرفتیم پیش مادر مقتول و پدر مقتول، آقای زاد یوسف و خانم پنیلو. پدرم، برادرم، مادرم، اون دیگه بر نمیگرده، شما رضایت بدید، شکر خدا بکنید. خیلی ممنون، جزاکم الله خیر. شکر خدا بکنید که بچه تو قاتل نبود که این همه منت بکشید. حالا بچه تو مقتول مظلومه، همه دعای خیرش میکنن، حق به جانب شماست. اما لذتی که در گذشت هست در انتقام نیست. شما عفو فرمایید. حالا 10 سال زندانه. حب انتقام خوب نیست. انسان‌های بزرگ حب انتقام ندارن. کسانی میخوان که رهبر جامعه باشن، بزرگ جامعه باشن، مدیریت بکنن جامعه بشری رو، نمیتونن حب انتقام داشته باشن. انسان‌هایی که حب انتقام دارن انسان‌های کوچکن، هرچند که به ظاهر بزرگ باشن. مگر در فتح مکه پیامبر نگفت اذهبوا فانتم الطلقاء؟ حتی نگفت بهشون که مسلمان بشید. هند رو بخشید، هند جگرخوار که جگر حمزه رو به دندان گرفته بود و حمزه رو مسله کرده بود در غزوه بعد، در غزوه احد. ابو سفیان رو بخشید، هند رو بخشید. گفت اذهبوا فانتم الطلقاء یا معشر قریش ما تظنون انی فاعل بکم. گمان شما درباره من چیه؟ گفتن اخ کریم و ابن اخ کریم. تو برادر بزرگوار و برادرزاده بزرگوارید، جز سخاوت و گذشت و عفو و بخشش چیز دیگه از تو سراغ ندارید. گفت برید همتون که آزادید، همتون رو بخشیدم. آخرین باری که 1 ماه پیش بود رفتیم با بزرگان محلمون پیش این پدرمون و مادرمون، قول داد که میره رضایت میده. چند روز پیش، تقریبا 1 هفته پیش، تو روزنامه صبح ساحل خوندم که اون پسر آزاد شده. مصاحبه کردن با خانوادهش، با خانواده مقتول، با پدرش، با مادرش، با خواهرش، با برادرش.
می‌دونی مصاحبه چی بود؟ نوشته بود تو مصاحبه ما اول به خاطر رضای خدا، دوم به خاطر احترام بزرگانمون رضایت دادیم. دیگه هم نمیخوایم، مزدی هم نمیخوایم. ما دیشب دوباره همون بزرگان رفتیم خونهشون تشکر ازشون بکنیم که شما بزرگانتون رو سفید کردید. حالا حرفشون رو بشنوید چه حرفی زدن دیشب. گفتن شیخ ما الان فکر میکنیم که این پسری که آزاد کردیم، رضایت دادیم، دوباره پسر مقتول خودمون به خانمون برگشته. دوباره پسرمون زنده شده آمده به خونه خودمون. با این نگاه بهش نگاه میکنیم. اصلا تو دلمون هیچی نیست و میخوایم این پسری که الان آزاد شده، قاتل پسرم بوده، مثل پسرم بیاد خونمون بره، رفت آمد بکنه، به من بگه مادر، به من بگه پدر. چقدر دلشون شاد بود. ازدواج بکنه، بچه هاشو ببینه. ما به خاطر هیچی تو دلمون نیست، دلمون پاک. اول به خاطر خدا، دوم به خاطر بزرگان. بعضی موقع ها یک بحثی روی یک بز میشه، 50 نفر از این طرف، 50 نفر از اون طرف، همه رو نیست و نابود میکنن، بزرگان وساطت میکنن، انگار بزرگی حرمتی ندارد. غرور تا چه حد؟ تکبر و خودخواهی و خونریزی تا چه حد؟ خون با خون پاک نمیشه. اگر اسلام انتقام میگرفت چی میشد؟ باید در مکه خون راه میافتاد. اما در فتح حنین پیامبر 100 تا شتر به ابو سفیان داد. 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر به ابو سفیان، به اون. زمزمی در انصار شنید که انصار اهل مدینه زمزمی داشتن. گفتن که کفار قریش اهل مکه پیامبر رو بیرون کردن، مال و اموالشون رو مصادره کردن، ما آغوشمون باز کردیم بهشون پناه دادیم، اما تو تقسیم غنایم 100 تا شتر به ابو سفیان میده، به ما شتر و گاو و گوسفند نداد. نوبت تقسیم شتر که شد، به ابو سفیان 100 تا شتر. پیامبر صلی الله علیه و سلم این مقوله رو شنید، انصار رو جمع کرد، جلسه خصوصی با انصار اهل مدینه. همه رو دستمال رو سرشونه. هر وقتم تمومه بگید. هرچند که مولانا بزرگواری کردن، گفت شیخ شما صحبت بکنید. حاضر شدن وقتشون رو به من بدن. ما یه سفری با هم از زاهدان به مکه داشتیم. اون سفر من هیچ موقع فراموش نمی‌کنم. کنار هم دیگه نشسته بودیم. وقتی خدا به انسان توفیق میده، در قافله حجاج بیت الله الحرام میرفتیم، سفر عمره. از زاهدان دوستان ثبت نام کرده بودن، زنگ زدن شما هم شیخ بیارن. پرواز که بلند شد، نزدیک 30,000 پا رفت بالا. میکروفون آوردن، مولانا تو هواپیما، خاطرتون هست جناب مولانا، 30,000 پا بالا تو آسمان برای این بندگان خدا صحبت میکردن. همه احرام پوش بودن، لبیک گو بودن. ولی تو بعضی پروازها، حتی تو کشورهای اسلامی، پروازهای کشورهای اسلامی، وقتی هواپیما بالا میره، سبد مشروب و سیگار میارن برای فروش. میبینید که بغل دستی داره مشروب میخوره. بعد که صحبتش تمام شد، حجاج رو تذکر داد، کنار من نشست، در گوشی با هم صحبت میکردیم. فکر نمی کنم مولانا فراموش کرده. گفت شیخ چقدر مردم محبتمونو دارن، این به خاطر خداست و تا زمانی که نیتمون عوض نشده این مردم حاضرن که دست به لباس ما بکشن، به صورتشون بکشن.
ولی اگر نظرمون از خدا برگشت منحرف شدیم، این نیت خالص برای خدا نشد، همین مردمی که وقتی صحبت میکنیم گریه میکنن تفت صورتمون میندازن. خدایا نظرت خوب نکردد. شبکه الجزیره 2 سال پیش اگر اشتباه نکنم من صدفتا نشسته بودم، یه خبری رد شد، نشسته بود نوشته بود که شخصی در عربستان سعودی شخصی رو به قتل میرسانه، حکم قصاص صادر میشه. حکم قصاص صادر میشه برای پسر قاتل. پدر مقتول میره زندان که قاتل پسرشو ببره که گردنش بزنن. حکم صادر شده، پسر قاتل وقتی که میخوان گردنشو بزنن قصاص اجرا بشه، پدر قاتل میگه دست نگه بدارید. به اون پسره قاتل میگه پسرم سرتو بلند کن تو چشم من نگاه کن. پدر مقتول میگه من میخوام از قصاص صرف نظر بکنم، رضایت میدم، اما یه شرط دارم قبل از رضایت. انتخاب با خودته، یا اعدام میشید یا شرط رو قبول میکنید. گفت شرطت چیه پدر؟ گفت من الان رضایت میدم، به تو فرصت میدم 1 سال یا 1.5 سال بر بگردی تو زندان شروع بکنی به حفظ قرآن. شرط من اینه. الان از قصاص منصرف میشم، 1 سال زمان از دادگاه میخوام، تو زندان شروع بکن به حفظ قرآن. آخرین آیه‌ای که حفظ کردید من چه اونجا رفتم و صادر میکنم. چی میگن اونایی که دنبال انتقامن؟ دنبال اختلافن، دنبال نابودی جامعه‌اند. خواننده های مشهور پاپ دنیا دارن توبه میکنن، یکی بعد از دیگری. من سال گذشته در دبی یوسف استیس رو دیدم، در یک مسجد ملاقاتش کردم. شما یوسف استیس رو میشناسید؟ یوسف استیس، یوسف اسلام کسی دیگه است، اون کات استیفنزه، اون خواننده پاپ مشهور بریتانی است. اما این یوسف استیس کشیش بوده، با یک کشیش دیگه تصمیم میگیرن یکی از تجار مؤمن خوب مصر در آمریکا رو مسیحی بکنن. اما وعده خداوند چیز دیگه بوده. چند مدت پیش شبکه الجزیره از شریعت و الحیات باش مصاحبه ای داشت. داستان اسلامت بگو. گفت رفتیم که یک تاجر مؤمن مصری در اروپا و آمریکا متنفذ مسیحی بکنیم، به دام اسلام افتادیم. در آمریکای شمالی، در اروپا و غرب غوغا داره میکنه این کشیش، یک دعوتگر به نام شده. برید تو سایت ها ببینید جوانا گروه توسط این دارن مسلمان میشن. کات استیفنز خواننده پاپ بریتانی مسلمان شد، درباره جهاد افغانستان شعر خونده. در قلب لندن مدرسه‌ای درست کرده که علوم دینی و علوم عصری با هزینه کامل خودش، بهترین اساتید از ازهر و از دانشگاه‌های جهان اسلام آورده، علوم عصری و علوم دینی هزینه کامل خودش پرداخت میکنه. از شیخ الزیانی، این خواننده مشهور جزایری یا مراکشی که چند سال پیش در قطر تصادف کرد، من در قطر بودم، شیخ قرضاوی خطبه روز جمعه درباره این آقای زیانی که یک دعوت عجب صدای زیبایی داشته برای خوانندگی، ولی خدا در جوانی توبه نصیبش میکنه، همون صدا در خدمت دین خدا و دعوت به سوی اسلام.
از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. کتابی نوشته شده از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. داستان بیش از 100 نفر در اون مطرحه، از خواننده های مشهور پاپ دنیا که چطوری توبه کردن، کشیش‌ها، ورزشکارا، فوتبالیستا، فلسفه دانا. برید بخونید از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. امت محمد امت خیر، شر رو از خودتون دور بکنید تا برکت نازل بشه. امت محمد امت واحده، ان هذه امتکم امتا واحده. اختلاف نکنید. تو روش دعوت اشکال نداره، اما دور خودتون خط نکشید. یکی میگه من تبلیغی ام، یکی میگه من سلفی ام، یکی میگه من اخوانی ام، یکی من صوفی ام، یکی من فلانم. فمن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. محرم و نامحرم ایجاد نکنید. به هم دیگه رحم بکنید. این اختلاف‌های کوچک کوچک و بزرگ نکنید. بذار از همدیگه استفاده ببریم. من از برکات شما، شما از برکاتی که خدا به من داده. از همدیگه حسنات کسب بکنید. انسان مؤمن وظیفشه که از حسناتی که خدا بهش داده به برادرش بده. نصیحتش بکنه، خدمتش بکنه، احسان بهش بکنه، یه چیزی یادش بده، کمکش بکنه، اونم دعای خیرش بکنه. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. به کسی که در روی زمین رحم بکنید تا اون کسی که در آسمان شما رو رحم بکنه. و سوم این که این امت وسط اعتدال و کذالک جعلناکم امتا وسطا. اینا اوصاف پایداری و ماندگاریه. از حوصله همه شما تشکر میکنم. این خودم خجالت میکشم این بزرگواری رو دوباره ادامه بدم. من امشب خیلی خوشحالم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن اگر کسی رو به خاطر خدا دوست دارید حتما بهش بگو، در گوشش بگو تا بدونی، تو دلت نگه ندار. انی احبکم فی الله. من شما رو به خاطر خدا دوست دارم. جوابش چیه؟ اگر مسلمانی به شما گفت انی احبک فی الله، جوابش اینه لقد احبک الذی احببتنی فیه. همینطوری که وقتی گفته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، جوابش و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اگر کسی گفت تو رو به خاطر خدا دوست دارم، جوابش اینه اون کسی که تو منو به خاطر اون دوست دارید اون تو رو دوست بداره. لقد احبک الذی احببتنا فیه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. موفق و مؤید و سربلند باشید. همینجور که نشستید یه لبخند شیرینی بزنید، صدقه بگیرید. دندونا جز عورت نیست، لبخند بزنید، نشون بدید دندوناتون دیگه. شاطر نشدید. دست همدیگر هم بگیرید، الان یه دست بگیرید، همدیگر رو حلال بکنید از جان و دل. همه دست هم بگیرید، دست هم بگیرید، لبخند بزنید. جزاکم الله خیر. روز عید دیگه. عید یعنی چی؟ یعنی خوشحالی به عبادت و تقوای خدا و محبت و دوستی خدا. التماس دعای خیر از همه تو دارم. خدا حافظ.